سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو آموزشی میخوایم در مورد روتینگ صحبت کنیم. مخصوصا میخوایم در مورد دیفالت روت توی میکروتیک صحبت کنیم. اول ببینیم دیفالت روت یا دیفالت گیتوی چی هستش و دیفالت روت رو توی میکروتیک چجوری میتونیم بنویسیم. خیلی ممنون میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. مفهوم روتینگ یک مفهوم لایه 3 در مدل OSI هستش. اگر ما مدل 7 لایه‌ای OSI رو در نظر بگیریم، توی لایه 3 یا همون لایه نتورک ما آدرس‌های IP رو داشتیم. توی روتینگ هم معمولا به این صورت هستش که مسیریابی بر اساس آدرس مقصد صورت میگیره. همون کاری که اداره پست انجام میده برای اینکه یک نامه رو به مقصد برسونه، روتر هم کاری مشابه همون رو انجام میده. این کار به صورت گام به گام توی همه روترهای شبکه انجام میشه. به عنوان مثال اگر ما PCA رو داشته باشیم که یک بسته ای رو بخواد ارسال کنه و این رو به روتر خودش که دیفالت گیتوی خودش باشه برسونه که اون R1 باشه، R1 بر اساس جدول مسیریابیش تصمیم میگیره که این پکت رو بده به R2 و یا به R3. اگر بخوایم جدول مسیریابی روتر میکروتیک رو هم ببینیم، ما از قسمت IP روت میتونیم این جدول مسیریابی رو نگاه کنیم. یکی از مهمترین روت هایی که توی سیستم های ما معمولا وجود داره دیفالت گیتوی هستش. شما دیفالت گیتوی رو معمولا روی سیستم هاتون دارین و توی روترها هم میشه این دیفالت گیتوی رو داشت که البته اونجا به اسم دیفالت روت شناخته میشه. این دیفالت گیتوی چی هستش؟ دیفالت گیتوی یک روتی هست که به یک روتر اشاره میکنه. روی سیستم ما معمولا به یک روتر اشاره میکنه که اون میتونه مودممون باشه، اکسس پوینتمون باشه و یا اگه کابلی وصل میشیم یه روتری که تو شبکه‌مون وجود داره که ترافیک برای مقصدهایی که ما روت خاص‌تر براش نداریم به سمت اون ارسال میشه. ما اینطوری میتونیم بگیم که دیفالت گیتوی عامترین روتیه که وجود داره، یعنی همه آدرس های IP. شما ممکنه تو شبکه‌تون روتی داشته باشین برای یک آدرس شبکه خاص. مثلا بگین اگر پکتی بود که مقصدش 192.168.5.0/24 بود، به سمت این IP ارسال بشه پکت ها. این یک روت خاصه. اما اگر پکتی اومد و براش روت خاصی وجود نداشت، معمولا این پکت میاد با دیفالت گیتوی شما مچ میشه اصطلاحاً و اون نکست هابی که توی دیفالت گیتوی براش مشخص شده از اون استفاده میشه. توی روترها وقتی میخواین دیفالت گیتوی نشون بدن معمولا به این صورت هست که 000/0 نوشته میشه، یعنی هر شبکه‌ای. اگر ما تو روترمون بریم تو قسمت IP روت نگاه میکنیم، یه روت داریم که دستینیشن ادرسش هست 000/0 گیتویش هم هست 192.168.63.1 که روتر بالا دست روتر من میشه، نوشته ریچیبل اتر 1، یعنی از طریق اتر 1 روتر من به اون دسترسی داره. ما اگر روی سیستم های شبکه هم چک کنیم، یه همچین حالتی وجود داره که ما یه IP ادرس داریم. به عنوان مثال روی این سیستم 192.168.2.11 سابنت مست 255.10 که همون /24 میشه و دیفالت گیتوی ما اینجا هست 192.168.2.1 که IP ادرس روتر ما است. یعنی این سیستم میاد میگه من در مورد هر شبکه‌ای، هر مقصدی که در موردش اطلاع ندارم، اون پکت رو میفرستم سمت 192.168.2.1 و این روتر احتمالا میدونه که اینو کجا بفرسته. روی خود روترمون هم اگه نگاه کنیم 000/0 میرفت 192.168.63.1، یعنی این روتر دوباره اینو میفرسته به یه روتر بالاتر که آیپیش هست 192.168.63.1 و این به همین صورت ادامه داره تا زمانی که پکت ما به مقصد برسه. البته بعد من این مورد اشاره کنم که ما وقتی که کاربری سوهو داریم مثل اسمال آفیس، هوم آفیس که اینجا هست، اینجا ما دیفالت روت رو داریم، اما توی سرویس پرووایدرها روت های خاص تعدادشون بسیار بیشتر هستش و حتی ممکنه بعضی سرویس پرووایدرها اصلا دیفالت روتی روی روترشون نداشته باشن. ما اگر یک شبکه‌ای داشته باشیم به این شکل که سیستم ها فرض کنیم توی رنج 192.168.2 IP گرفتن، به عنوان مثال سیستم اول 22 رو گرفته، سیستم دوم 23 و 24 و همه اینها دیفالت گیتویشون هست 192.168.2.1 که آدرس IP روتر اون شبکه است. تو این شکل ما می‌بینیم که 2.1 روی اتر 2 ست شده.
حالا این سیستم ها اگر پکتی داشته باشن به یک مقصدی که روت خاص براشون نداشته باشن که معمولا اینطوری هم هست، این پکت رو چیکار میکنن؟ تحویل روتر بالا دستشون میدن، یعنی میفرستنش به 192.168.2.1. حالا اون روتر هم میره داخل روتینگ تیبلش نگاه میکنه، اگر روت خاصی برای مقصد داشت از اون استفاده میکنه، اما اگر روت خاصی برای اون مقصد نداشت، اون روتر هم اگر دیفالت گتوی داشته باشه یا دیفالت روتی داشته باشه از اون استفاده میکنه. روی این روتر ما نگاه میکنیم، رو اتر یکش به عنوان مثال آی پی 63.238 رو گرفته و روی اتر 4 روتر بالا دستش 63.1 وجود داره و یک دیفالت روت هم وجود داره روی این روتر که 000/0 به 63.1 اشاره میکنه. پس این روتر هم اگر برای مقصدی روت خاص نداشته باشه، اون پکت رو ارسال میکنه به روتر بالا دستش. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش ما اومدیم شبکه خودمون رو در نظر گرفتیم که اتر 2 به پی سی ما وصله و اتر 1 رفته روتر ما رو به روتر بالا دستش وصل کرده که از اون طریق به اینترنت دسترسی داریم. ما وقتی که DHCP کلاینت رو رفتیم روی اتر 1 روترمون تنظیم کردیم، یه گزینه‌ای داشت که گفته بود دیفالت گتوی رو از روتر بالا دست دریافت کن. حالا تو این آزمایش خواسته که اون گزینه اد دیفالت روت رو ما بریم دیزیبل کنیم. وقتی این کار رو انجام بدیم دیگه دیفالت روت به صورت خودکار توی روتینگ تیبل ما اضافه نمیشه. بعد از ما خواسته اینترنت کانکشن رو چک کنیم روی روترمون که مسلما اینترنت نخواهیم داشت. بعد از اون میریم ما این دیفالت روت رو خودمون به صورت منوال یا دستی اضافه میکنیم و دوباره اینترنت رو چک میکنیم ببینیم این دسترسی به اینترنت داریم یا نه. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من با وینباکس به روترم وصل شدم، میرم تو قسمت IP DHCP کلاینت نگاه میکنم. یه DHCP کلاینت روی اتر 1 من که آپلینک هم هست و منو به روتر بالا دستم وصل کرده کانفیگ کرده بودم. روی این دابل کلیک میکنم، روی تب اول توی قسمت اد دیفالت روت پیشفرض یس بود. وقتی این یس هستش، اینجا برای من توی IP روتس یک دیفالت روت اضافه شده، یعنی میگه 000/0 دستینیشن این باشه، گتویش میگه 192.168.63.1 باشه. روی این هم اگه نگاه کنم نوشته داینامیک اکتیو، این به صورت اتومات اینجا اضافه شده. حالا اگر من برم اینجا این اد دیفالت روت رو بکنم نو و اپلای کنم، من دیگه دیفالت روتی اینجا ندارم، به خاطر اینکه DHCP کلاینت دیفالت روتی رو که روتر بالا دست من به من داده بود و نیومد اضافه کنه توی روتینگ تیبل من. الان من اگر چک کنم از رو روترم، کامن پرامپت رو باز کنم، پینگ به عنوان مثال 8888 رو بگیرم، استاتوس برای من می‌نویسه نو روت تو هاست. من روتی به اون سمت ندارم. چرا؟ چون روتر من تو روتینگ تیبلش نگاه میکنه میبینه هیچ روتی که اونو به 888 برسونه وجود نداره. حالا ما تو روتینگ تیبلمون میتونیم این روت رو اضافه کنیم. برای اینکه مجبور نباشیم بیایم برای تک تک آی پی هایی که تو دنیا وجود داره و یا رنج هایی که تو دنیا وجود داره روت بزنیم، ما دیفالت روت رو داریم که کل آی پی ها رو شامل میشه. ما اینجا می‌نویسیم 000 تو قسمت دستینیشن ادرس می‌نویسیم 000/0. البته وقتی که روی علامت به علاوه کلیک می‌کنین دستینیشن ادرس به صورت پیش‌فرض 000/0 هستش. گتوی رو من میذارم آدرس روتر بالا دست من 192.168.63.1. اون آی پی از روتر بالا دست رو من اینجا وارد میکنم که خودم هم توی اون رنج آی پی دارم. من 63.1 رو گذاشتم روتر بالا دست من، روتر خودم هم توی محدوده 192.168.63 آی پی داره. DHCP کلاینتی که روش کانفیگ کرده بودم از DHCP سرور روتر بالا دست توی این رنج آی پی گرفته. پس من میام 192.168.63 آی پی روتر بالا دست باشه رو اینجا وارد میکنم و روی اوکی کلیک میکنم. حالا اگر نگاه کنم من یک دیفالت روت دارم اینجا که اکتیو هست و استاتیک هست. اگر دوباره برم نیو ترمینال رو باز کنم اینجا پینگ 888 رو بگیرم، این بار داره به من ریپلای میده. من پینگ 888 رو دارم، یعنی اینترنت هم دارم.
خیلی ممنون که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.